داشتم می اومدم یک سری ماشین های پلیس و اینا اینجا بیشتره. امروز دور و بر کنگره و قابل درک هم است بعد از اتفاقی که افتاده برای پرزیدنت ترامپ. همچنین میبینید که خبرنگاران زیادی هم اینجا پشت سر من جای مختلف هستند، این ور اونور میدونند و سعی میکنند از نماینده هایی که دارن میرن توی کنگره سوال بپرسند. داستان اینه که کنگره معمولا روزش دیر شروع میکنه، روز دوشنبه است. روز دوشنبه خیلی سناتوری ساعت 2 و 3 تازه تشریف میارن نماینده ها و اینجا میان یه چکینی میکنن. بنابراین این زمان بهترین زمانیه که اتفاقا اگر بخواید با قانونگذاران صحبت بکنید، جا روی پله های کنگره بهترین جاییست که بخواید گیرشون بیارید. حتی اگه سوال دیگه ای دارید، اگر یه روزایی هم دوستان میخوان بیان واشنگتن دی سی قانونگذاران رو ببینن، ساعت 3 و 4 بعد از روز دوشنبه بهترین موقع است. هفتهشون تازه شروع شده، موقعی که میان و فرش میتونی ازشون سوال بپرسید. غیر از اون راجع به اتحادیه اروپا میخوام یه خورده صحبت بکنم در این لایو. قضیه اینه که الان اتحادیه اروپا با وضعیت بسیار بغرنجی روبروست. اگه اخبار رو بخونید، من حداقل 10 تا گزارش مختلف خوندم در طول 2-3 روز اخیر راجع به وضعیت بد اقتصادی در اروپا و اینکه الان قیمت نفت بالاتر رفته. اروپا حدوداً 24 میلیارد دلار توی همین 2 ماه پول بیشتری داده برای اینکه بخواد نفت وارد کنه یا گاز وارد کنه. امروز داشتم یه جالب این بود که این الگوریتما همه جا ما رو واقعا تعقیب میکنن. الگوریتما همه جا هستن. من داشتم اینا رو هی میخوندم و هی راجع به این نفت و وضعیت نفت و این حرفا میخوندم. پشت هم آنلاین تبلیغایی که پاپ میکرد روی صفحه مربوط به صنعت نفت آمریکا بود، مربوط به صنعت گاز آمریکا بود و یه شعار جدید پیدا کردن الان آمریکایی‌ها به خاطر که کلی فروش نفتشون رفته بالا و میگن که مثلا نفت آمریکای شمالی، نفتی که قطع نمیشود، اینو الان دارن تو تبلیغاشون میگن، نفتی که جریانش قطع نمیشه، نفتی که جریانش هیچ وقت از بین نمیره. و در طول همین لایو میخواستم 1-2 ساعت پیش داشتم میخوندم و در نهایت خودم آماده میکردم، یه خبر دیگه اومد که شرکت شل که جزو 7 شرکت بزرگ نفتی دنیاست، نزدیک 14 میلیارد دلار یک سری از ذخایر نفتی کانادا رو خریده. 14 میلیارد دلار در یک فقره. این بزرگترین معامله شل بوده توی 1 دهه اخیر. 14 میلیارد دلار دادن و این اگر لایو های قبلی من گوش کرده باشید، پشت سر هم خیلی خیلی دارن توی این قضیه سعی میکنن که توی شمال آمریکا سرمایه گذاری کنند. توی شمال آمریکا، توی کانادا، توی مکزیک، پشت سر هم داریم میبینیم که قراردادهای جدید داره اتفاق میفته. برای صنعت نفت آمریکا خیلی خوبه، برای صنعت نفت جهانی خیلی خوبه، ولی اینا همه 1-2 سال طول میکشه. اروپایی‌ها تازه متوجه شدند که دیگه به نفت خاورمیانه نمیشه اعتماد کرد، چون میتونه نفتش قطع شه، جریانش همینجوری. و نزدیک 20,000 نفر که ملوانن الان روی آبها گیر افتادن، نمیتونن برن جایی، همونجوری گیر افتادن توی خلیج فارس. 20,000 نفری که خب تمام اینها برای اون ساعتی که روی کشتی هستن حقوق میگیرن و تا کی؟ تا ابد میخواد اینجوری بمونه؟ یعنی اون شرکت ورشکست میشه، هر کسی که داره اون قایق رو. بعد شما اون تانکر رو نمیتونی ببری این ور اون ور، ازش استفاده نمیتونی بکنی، پول نمیتونی دراری. به این سادگی نیست. هر تانکر حداقل سالی 3-4 بار باید استفاده بشه تا اون درآمدی رو داشته باشه که شما بتونی به عنوان سرمایه گذار برات معنی داشته باشه که بخوای اصلا توش سرمایه گذاری کنی. و بنابراین این شرکت ها بیشترشون کجایی هست؟ بیشترشون با پرچمای کشورهای عجق و عجق حرکت میکنن و به اون کشورهای پولی میدن برای اینکه پرچمشون رو بذارن و اکثرشون یا تو یونان ثبت شدن
شرکت های یونانی هن، اصلا شرکت های دریایی، حالا توی لندن هن، توی انگلیس حالا بیشتر این شرکت ها هستند. یه بخشایی که اونایی، مخصوصا اونایی که توی خاورمیانه فعالیت میکنن، یه بخشایش مال چینند. و حالا این جدای از اون تانکرهای اشباهیه که تازه الان همشون اونا هم دارن بیکار میشن، یعنی بیکاری واسه شون وجود نداره، چون تانکر اشباه فقط موقعی میتونه به درد بخوره که بره تو بندر، بتونه اون نفت مفت و مجانی رو بگیره با تخفیف بالا، روی هر بشکه نفت $20 $30 اینا بزنن. یعنی هر یه دونه تانکری که اینا این ور اون ور بکنن، حالا بگو شما 1,000,000 بشکه، مثلا یه 30,000,000 40,000,000 بتونن اینا در بیارن توش، تازه صرف کنه که بخوان این کارو بکنن. ولی تانکر اشباح دیگه نمیتونه این کارو از این راه پول در بیاره. و بنابراین وقتی نگاه میکنیم الان به کل اون حرکت برای اروپا، از هر جهت بده. از قیمت های بالاتر 24 میلیارد دلار بیشتر پول دادن، نفت وارد کردن، گاز وارد کردن. الان شرکت های نفتیشون وضعشون خرابه، باید بیان تو آمریکای شمالی سرمایه گذاری کنند یا برن سراغ صنعت سولار چین. اونم یه گزینه دیگه است. صنعت سولار چین هم خیلی تو این قضیه برنده است، به خاطری که الان خیلی از این کشورها تلاش خواهند کرد که وابستگی خودشون رو به نفت کمتر کنن. منتها مشکل اروپا در زمینه سولار اینه که روزای زیادی آفتاب نیست. مشکل اروپا اینه. سولار به درد میخوره وقتی شما آفتاب زیاد داری. سولار به درد تگزاس میخوره، مثلا به درد کالیفرنیا حالا تا یه حدی میخوره، جنوب کالیفرنیا بیشتر. باز شما هر چقدر بری شمالتر سولار معنی پیدا نمیکنه، چون روزایی که آفتاب نیست خیلی خیلی زیاده و بنابراین معنی اقتصادی پیدا نمیکنه. یه سری از نکته های دیگه که در این باره داشتم میخوندم که حالا اینا رو هم دارم نوشته ها میگم، اقتصادهای وابسته به گاز مثل آلمان و ایتالیا به شدت آسیب دیدن فعلا تو اروپا. دولت های اروپایی الان دارن راجبش صحبت میکنن که یه سری از پروازها رو بیان سهمیه بندی کنن و یا یه سری از پروازهای که خیلی مسیر طولانی دارن اصلا کلا لغو کنن. مثلا اگه شما میخوای بری استرالیا، دیگه از اروپا مستقیم پرواز نیست، شما باید بری مثلا چه تا استانبول، از استانبول مثلا بپری بری ریاض، از ریاض مثلا بپری بری مالزی، همینجوری یکی یکی هی هاپان هاپین کنی در واقع به قول این آمریکایی‌ها. و بعد کمبود سوخت هوایی، افزایش طولانی مدت قیمت غذا، و به نظر میاد اروپا داره مستقیم به سمت یک دیوار میره و آمریکا هم کنار این دیوار وایستاده تا وقتی که اروپا میخوره بهش بتونه ازش استفاده کنه. این سیاست دولت ترامپ بوده از اول که روی اروپا هیچ حسابی باز نکنه و به اروپا از ابتدا به عنوان یک رقیب نگاه کنه، به اتحادیه اروپا، و در ضمن یک بوروکراسی بسیار بزرگی که از طریق دموکراسی نمیشه توش تغییرات به وجود آورد. بله سیستم رأیگیری وجود داره، رأی میدن، این رأی دادن ها نهایتا باعث میشه که شما یه سری گروه‌هایی انتخاب کنی، اینا برن تو بروکسل، هر کاری هم که بخوان انجام بدن توسط گروه‌های دیگه که از کشورهای دیگه میان میتونه تحت نفوذ قرار بگیره. بنابراین شما یه بخش‌های، یه بلوک‌هایی رو داری در اون پارلمان اروپایی، اینا اصلا به ندرت الکتبلن، یعنی اصلا قابلیت حتی انتخاب شدن توی کشورهای خودشون رو ندارن. چجوری نماینده اتحادیه اروپا میشن، با چه درآمدایی؟ گزارش هایی که وجود داره این که بعضیاشون نزدیک 1.4 میلیون یورو حقوق میگیرن از کشورهاشون سالی، که اینجا قانونگذارای آمریکایی بزرگترین حقوق مال رئیس جمهوری $400,000، آقای ترامپ هم $400,000 میده به خیریه. همه حقوق رئیس جمهوری یه ضرب میره خیریه. و بنابراین اتحادیه اروپا، آقای ترامپ از روز اولم نگاهشون منفی بود بهشون و الان به بد جایی برخورد کردن، در بد زمانی، از لحاظ مالی هم بسیار اوضاعشون خرابه و اینکه به اروپا واقعا الان داره به یه سمتی پیش میره که
یک کشوری مثل آلمان الان به سرعت داره از ساختارهای صنایع سنگین خودش رو تبدیل میکنه به ساخت تجهیزات نظامی و سلاح. ناگهان الان ما داریم میبینیم آلمان یهو شروع کرده تولید فوق‌العاده زیاد موشک‌های پاتریوت، انواع و اقسام موشک‌هایی که حتی جزم که موشکی که آمریکا فقط تولید میکنه رو لایسنسش گرفتن آلمانیا که الان تولید کنن. همین موشک جزم که الان نزدیک 1500 تاشو آمریکا علیه جمهوری اسلامی استفاده کرده. موشکی که میگفتن 1500 تا استفاده شده بود، نیویورک تایمز نوشته بود یعنی فقط 2000 تا دیگهش توی زرادخانه آمریکا مونده. این موشک رو الان آلمان داره تولید میکنه، شروع کرده به خط تولید رسیده. این یعنی اینکه یک کشوری مثل آلمان فهمیده که اقتصاد دنیا به صورت مستمر داره میره به سمت جنگ و الان تمام اون ظرفیت هایی که داشتن در مورد ساخت اتومبیل و یه سری از این ظرفیت هایی که خالی مونده بود توی آلمان و اصلا نمیتونستن استفاده بکنن، اینا رو الان همه رو دارن تبدیل میکنن به ساخت سلاح. باور نکردنی اینقدر سریع آلمان داره هم حرکت میکنه به این سمت. وضعیت اقتصادی تو فرانسه افتضاحه. دست راستی ها در فرانسه، اون خانم ماری لوپن الان شانس واقعی دارن برای اینکه بالاخره بتونن برگردن به کاخ الیزه. برگردن که یعنی بگیرنش برای اولین بار فکر کنم از زمان جنگ جهانی دوم. و تازه این همه اونجا توی فرانسه فشار آوردن که این چپگراها همیشه بمونه، حکومت دست سوسیالیستا باشه. و حالا خانم مری لوپن هم باز سوسیالیسته در مقایسه با اون چیزی که در آمریکا هست. اون داستانی که در اروپا دارن یه نظام سوسیالیستی، حتی دست راستی هاشون. و فرانسه فقط تنها کشوری نیست که فروپا شیره الان از این لحاظ. کاملا کشورهای دیگه هم یکی یکی اونایی که واقع‌بینن دارن میرن به سمت این که در مورد این جنگ بهش یه جوری فکر کنن که حالا اثراتش باقی خواهد بود. و اونایی که از لحاظ سیاسی وضعشون خیلی خوب نیست مثل بریتانیا، اونا هم دست به دامن شاه و ملکه‌شون شدن. یعنی امروز کینگ چارلز بالاخره بعد مدت ها کینگ چارلز اومده واشنگتن دی سی. چرا؟ به خاطری که دولت کیر استارمر توانایی اینو نداره که بخواد با ترامپ دیل بکنه. نه توانایی اینو داره که یک پیشنهادی بذاره روی میز که بتونن با هم توافق کنن و بده بستون داشته باشن. نمیتونه به اون چیزایی که دولت ترامپ میگه بگه بله، نمیتونه بگه نه. کاملا تو آچمز سیاسی دولتش باقی مونده. و این در واقع بهترین کاری که چپگراها همیشه انجام میدن همینه، یعنی آچمز کردن و هیچ کاری نکردن. این تازه بهترین کارشونه. و دست به دامن خانواده سلطنتی شدن که خب خانواده سلطنتی و کی توی انگلستان قبول داره؟ دست راستی ها. اونا به اون نگاه میکنن. اونا خیلی به این سیستم دموکراتیک خودشون از خیلی هم اعتماد ندارن. تو بریتانیا دست راستی ها. و الان مشکل بریتانیا رو اگه بتونه حل کنه همون کینگ چارلز امروز که بتونه با ترامپ یه توافقی بکنه. اگه این قبلا هم اتفاق افتاده در تاریخ دو کشور، قبلا هم شده که یه بار دیگه یه نخست وزیر دیگه داشتند، اگه اشتباه نکنم اسمش هاوارد بود، توی بریتانیا که مخالف جنگ ویتنام بود. پرزیدنت جانسون خیلی شاکی شد از دستش که مخالفت کرد و توی سازمان ملل رأی منفی داد و بعد یه وام میخواست بریتانیا نداد آمریکا بهش. و اون موقع هم از خانواده سلطنتی خواستند. خواهر ملکه الیزابت اومد به واشنگتن دی سی و اتفاقا یه مهمونی خیلی جنجالی برگزار کردن که سر و صداش همه دنیا پیچید. و بعد اون مهمونی پرزیدنت جانسون قبول کرد که وامو بده به بریتانیا. حالا الان باید ببینیم امروز میتونه کینگ چارلز بریتانیا رو از این وضعیت در بیاره یا خیر. اونم رو حواس باشه. و این نکته اصلی اینه که الان اروپا مدت هاست دیگه سرنوشتش در مرزهای خودش تعیین نمیشه. سرنوشت اروپا اینجا تعیین میشه، سرنوشت همه جهان در واقع اینجا تعیین میشه، ولی اروپا هم روش سرنوشت اروپا
تا حدود زیادی در پکن مشخص میشه، تا یه حد کمتری در مسکو مشخص میشه و حالا حتی تهران هم واسه شون شاخه برای اروپا. تهران میتونه شاخ شه بره تو چش اروپا که شده الان. و این کاری بود که ترامپ کرد. کاری که ترامپ کرد این بود که از این جنگ استفاده کرد، جمهوری اسلامی شاخ کرد تو چش همه اینا. تمام این کشورهایی که ناآماده همش فقط توی این مدت یه سری سیاست هایی داشتن که یه طبقه خیلی کوچیکی اونجا توش نفت بردن، خیلی تولید ندارن، تولید آنچنانی ندارن، شراب تولید میکنن خیلی و تبدیل شدن به یه مرکز توریستی بزرگ، یه موزه بسیار بزرگ اروپا. و تمام آدمایی که توی اون شهرها و پایتخت‌های اروپایی ها هستن برای آمریکایی‌ها مثل کارمندای اون موزن. یعنی آمریکایی‌ها پا میشن میرن اونجا توریستی، چینی‌ها هم اینطور میرن اونجا توریستی. اونجا یه موزه است، ساختمون نمیدونم 800 ساله داره، اینجا نمیدونم یه برج فلانه، اینجا نمیدونم موزارت اومده غذا خورده. اینم که عاشق اینجور چیزا دارن عکس بگیرن، یه پولی اونجا خرج کنن. و خلاصه این بلاییه که فعلا ترامپ سر اروپا آورده تا ببینیم مرحله بعدی اروپا حاضر میشه با آمریکا راه بیاد یا خیر. و وقتی این اتفاق افتاد اون وقت خواهیم دید که آیا اروپا میتونه سر پا وایسه در نهایت، حتی با وجود اتفاق ایران. یه چند وقتیه که نپرسیدم ازتون از کجای دنیا هستید، به من بگید از کدوم شهر دنیایید تا اسم شهرتون رو بخونم. بریم ببینیم چه خبره. پیونیانگ اوله، آرمان، سان دیگو، استکهلم، کایزرز لاترن، لندن، سیاتل، نیویورک، ملایر، شوخی میکنی، لیورپول، ولکام ملایر، آتلانتا، همبورگ، فرانکفورت، ایرواین، کالیفرنیا، love you too، مونتریال، کابل، روم، یروان، ایرلند، مسکو، زاهدان، جدی ولکام زاهدان، منچستر، دنمارک، آرهوس اگه اشتباه خوندم ببخشید، آلمان، دورتموند، تورنتو، بولونیا ایتالیا، لس آنجلس، استکهلم، آرش همایون فر، سان فرانسیسکو الکس بانک، وان، اسکاتلند، تورنتو، ارومیه، ولکام ارومیه، تهران، ولکام تهران، پاتایا، برلینگتون کانادا، ایران، ولکام ایران، سوئیس، لیدز، ایرواین دوباره، خمین، ولکام خمین، ایران، ولکام ایران، بخوم، استانبول، وینا، آنتورپ، ساکرامنتو، برندفورد، پهلوی پورت، بندر پهلوی، اوکی، قزوین. خیلی عالی. اوکی، بریم به بخش بعدی. اینجا الان مرحله بعدی برای دولت ترامپ، همه میپرسن که مرحله بعدی جنگ چی میشه. چه اتفاقی قراره بیفته در مرحله بعدی. و با این توضیحاتی که در بخش اول دادم در مورد اینکه چقدر آلمان شروع کرده به تولید موشک و سلاح و چقدر اینا بی‌پروا آمریکایی ها از اون چیزی که در ذرات خونشون بوده استفاده کردن. آقای ترامپ میگه 70-80% ظرفیت موشکی جمهوری اسلامی رو از بین برده، 70-80% سمت پهپادیشون رو از بین برده، ولی برای اینکه این کارو بکنه کلی موشک خرج کرده. احتمال بسیار قوی چیزایی که چینی ها به جمهوری اسلامی گفتن، استراتژیست های چینی به جمهوری اسلامی گفته بودن که شدت حمله کم خواهد بود و آمریکایی ها این سلاح ها رو بیشترش استفاده خواهند کرد، میخوان استفاده کنن برای چین. ولی الان با آوردن تمام این سلاح ها از اروپا و مخصوصا از ژاپن و کره، آمریکایی ها نشون دادن که
هیچ نگرانی راجع به جای دیگه ندارن. و این دکترین آقای ترامپ که بهش میگن دکترین دانرو بر وزن مانرو، دکترین دانرو که میگه ما دوروبر باید فقط به امریکا فکر کنیم، آمریکا اول، دوروبر خودمون. و این سیاست که همیشه آمریکایی‌ها بیان کلی سرباز و سلاح بفرستن تو کره جنوبی، ژاپن، آلمان که مثلا از اینا محافظت کنه، بعد اینا حتی حاضر نشن بخوان توی جنگ با آمریکا شرکت کنن. این یه چیزیه که از اول توی دکترین دانرو نوشته شده بوده که این کشورها کشورهایی نیستن که امریکا بخواد پول هزینه بکنه یا بتونه الان دیگه اصلا هم چیکاری بکنه، سرش جای دیگه گرمه آمریکا. دلیلی نداره آمریکا بخواد این بار بسیار گنده رو همینجوری به دوش بکشه تا ابد، همینجوری ادامه بده. و کره جنوبی، ژاپن الان توی این قضیه کلی از سلاحایی که آمریکایی‌ها داشتن از جا موو کردن و آوردن اینا. به این معنی که کره جنوبی و ژاپن هم احتمال بسیار قوی شروع خواهند کرد برای صنعت خودشون شروع میکنن سرمایه گذاری کردن. یعنی این همه پولی که خب شما مثلا میبینید یه جایی مثل سامسونگ که یه شرکتیه که من داشتم میخوندم، سامسونگ یه شرکتی بوده که در زمان قبل از جنگ جهانی اول تولید شده، درست شده و کارش فروش سبزی و ماهی خشک بوده برای ژاپنیا. سبزی و ماهی خشک میفرستاده. دلیل اینکه یه شرکتی مثل سامسونگ بزرگ شد، اصلا تونست به یه جایی برسه، از اول کانترکت های نظامیش بود. اصلا اون اول هم شروع کرد واسه دولت ژاپن به عنوان شرکت کره‌ای کار کردن از فروش سبزی و ماهی، چون اصلا اون موقع چیزی وجود نداشت در کره. و الان به یه جایی رسیده که خب موبایل میسازن و نمیدونم یه سری تلویزیون های آنچنانی میسازن و اینا، و دیگه چیزی هم ندارن بیشتر از این بسازن دیگه. همیناست دیگه، هی هر سال هی تلویزیون، هی پشت تلویزیون جدید. حالا اونم میده بیرون ولی قابلیت های دیگه هم داره سامسونگ. یا شرکتی مثل میتسوبیشی، چجوری شد میتسوبیشی واسه ارتش ژاپن انقدر کار کرد؟ یا نایکون دوربین میساخت واسه ارتش ژاپن برای جاسوسی. بعد جنگ ورشکسته شدن، گفتن خب حالا بیام دوربین عکاسی بزنیم. اینجوری شدن که به یه جایی رسیدن. همشون قراردادهای خیلی بلند مدت و تو سابقه شون هست که مدت ها با میلیتری کار میکردن، مدت های زیاد. و الان هم با این وضعیت اونا هم میرن سراغ این که تولید داشته باشن واسه خودشون. و جهان داره هر چقدر بیشتر میره به سمت میلیتریزه شدن. حکومت جمهوری اسلامی هم الان دیگه از سیستم قبلی در اومده. اون چیزی که ترامپ میگه رژیم چینج، بله جمهوری اسلامی مونده ولی دیگه اون حالتیش که مثلا خامنه ای اون بالا بود و یه سری آخونده است به خاطر خامنه ای قدرت داشتن، اون از بین رفت. الان تبدیل شد به یه حکومت کاملا میلیتاریستی، یک حکومت کاملا میلیتاریستی. و دست سپاه پاسدارانه اونجا. قبلا هم بود 30% اقتصاد کشور دستشون بود، کل نصف میلیتری دستشون بود، حالا بیشتر هم میشه در این مدت. و اومدن بیرون این آدما از در واقع پس از اینکه تعداد زیادی از فرماندهانشون کشته شده، بعد از اینکه رهبرشون در حرکت اول کشتن، یعنی ناک آوتش کردن در حرکت اول، بعد از این یه سری آدمایی اومدن بالاتر رسیدن به اون پستا. بالاخره توشون نفوذی هست، بالاخره توشون یه سری آدمایی هست که اطلاعات میدادن به خارجی‌ها، با موساد حرف میزدن، با CIA صحبت میکردن، اینا میرن بالا. و یکی یکی این کار قبلا هم موساد و اسرائیلی ها با حزب الله کردن، همین کار هم با جمهوری اسلامی خواهند کرد. ادامه میدن تا ببینن مرحله بعدی در جمهوری اسلامی از لحاظ سیاسی چیست. الان نزدیک 60 روز گذشته از مرگ خامنه ای مقوا خامنه ای رو تا حالا کسی هنوز ندیده. هنوز
یک ویدیو ما ازش ندیدیم که ای آی نشده باشه یا دستکاری نشده باشه. هنوز یه صدا ازش نشنیدیم که بتونیم بگیم این ای آی. اصلا معلوم نیست کیه. مثل همون امامی که داشتن که ته چاه هم جمع کردم، چاه هم که نبود، یه سوراخ انقدی بود تو جمع، که چاه نیست انقدر سوراخه تو جمع کردن. این اون رفته همونجا پیش همون اون یکی قایم شده در سوراخ، کسی ندیدتش. بالاخره یه جایی مجبورن این رو در بیارن بیرون، یا بیان نشونش بدن بفهمی واقعا زنده است یا نه. بالاخره یک جایی این بهشون فشار خواهد آورد که مجبورشن برای مشروعیتشون بخوام بیارن این آدم رو بیرون از تو سوراخ موش. مجبورن بالاخره یک جایی مشخص کنن اون هرم قدرتشون چه شکلیه. بالاخره کی تصمیم میگیره، کی بالا میره، کی پایین میاد. برای این مجبورن بالاخره یه طرحی بدن. از لحاظ سیاسی هزینه هایی که داره واسه جمهوری اسلامی، فشارهایی که وارد خواهد کرد بر اون ساختار، بالاخره ترک‌هاش رو نمایان خواهد کرد و در نهایت هم همه چی برمیگرده به پول. پول مسئله اصلیه. این بلاکید، این بستن تنگه هرمز تازه داره اثرات خودش رو تو ایران نشون میده. قیمت ها به شدت داره بالا میره. مردمی که من باشون صحبت کردم یا کسایی که متناشون رو خوندم در مورد مواد غذایی میگن اصلا یه استرس جدیدی به وجود اومده برای ایرانیا. بعضیا حتی نمیرن خرید، نه واسه اینکه پول ندارن و اینا، واسه اینکه انقدر این فشار، این که شما هر دفعه میری یه قیمت جدیده، این انقدر واسه مغز فشار ایجاد میکنه توی استرس ها، طرف میگه اصلا نمیرم خرید، میشینم تو خونه. یا در مورد اون اینترنت طبقاتی که الان دارن یه اینترنت طبقاتی میدن به مردم، که حالا داشتم میخوندم بعضی از افرادی که مثلا فالوورای من هستن میفرستن یه سری اطلاعاتو، که این اینترنت طبقاتی الان چقدر اون خودش فشارهای جدید به وجود میاره بر آدمایی که نمیخوان وارد اون سیستم اینترنت طبقاتی بشن. اصلا مسئله پول و اینا هم نیست، طرف نمیخواد وارد یه سیستم اینترنت طبقاتی بشه و اینا فشارهای جدیدی که الان داره تو ایران وارد میشه. ما ازش زیاد خبر نداریم برای اینکه ما توی زندگی لوکس زندگی میکنیم در غرب. هر وقت دلمون بخواد، هر جایی که دلمون بخواد، میتونیم موبایلمون رو دراریم، کانکت شیم، حرف بزنیم. به همین سادگی. توی ایران همچین شانسی رو ندارن و مردمی که توی ایران هستن الان به شدت تحت فشارند. این فشارها چجوری بالاخره خودشو نشون خواهد داد، چجوری این فشارها باعث خواهد شد که جمهوری اسلامی منابع مالیش کامل قطع بشه، یا باید پول فقط چاپ کنند، پول کاملا بدون پشتوانه چاپ کنند، که باعث میشه که همین تورمی هم که دارن چندین برابر بشه، مثل ونزوئلا دچار هایپر اینفلیشن بشن. یا باید قطع کنن پول دادن به کارمنداشونو، که در اون صورت هم دولت دچار فروپاشی میشه، درون میپاشن، قشنگ از درون خواهند پاشید. و الان آقای ترامپ هم نشسته عقب. گفتم حتی این آتش بسایی که الان داره اعلام میکنه یا آتش بسای تاکتیکیه. اینا یه چیزیه که فعلا منجر شده به از بین رفتن یه سری قابلیت هایی که جمهوری اسلامی بخواد دوباره شاخ بشه. فعلا اون در اون حده و اگر باهاش راه نیان تو این 2 سال و نیمی که از پست ایشون باقی مونده، اگر حاضر نشن باهاش راه بیان، اون وقت دچار یک وضعیتی میشن که دیگه نتونن قضیه رو ادامه بدن. اون وقت میره سراغشون اگر احتیاج داشته باشه، اگر نیاز داشته باشه که غیر از بلاکید، غیر از اینکه بخواد کل تنگه هرمز رو ببنده، کار دیگه ای انجام بده، اون وقت وارد خواهد شد. فعلا ناوگروه ها اونجا پارک خواهند بود تا موقعی که دوباره کاخ سفید تصمیم میگیره، کنگره تصمیم میگیره که یه کار دیگه باید بکنن و همین حالت استراب و استرس رو فعلا نگه میداره آقای ترامپ تا اونجایی که بتونه. چند ماه دیگه هم میتونه ادامه بده، تا ماه سپتامبر حداقل وقت دارن که بخوان از لحاظ استراتژیک اینجا منتظر باشن که ببینند انتخابات میترم
انتخابات میان دوره‌ای به کجا میرسه. و بگم آقای ترامپ خیلی نگرانی راجع به انتخابات میدترم هم نداره. جمهوری خواه خیلی نگرانن. ایشون رئیس جمهور دو دفعه شده، تموم شده رفت. اگر قرار باشه که یه کاری انجام بده، من خیلی بعید نمیبینم که ایشون حتی انتخابات میدترم هم فدا کنه، چون یه چیز خیلی بزرگتریه. هم برای دولت ترامپ بزرگتره، هم برای اقتصاد جهانی بسیار بزرگتره، هم برای سیاستی که کلا اینجا در توی کنگره آمریکا میخوان تغییر کنن برای 10-20 سال آینده خیلی تفاوت داره. و فکر نمی کنم حالا دولت ترامپ بخواد وضعیتش رو تغییر بده. دو تا ناوگروه داره، ناوگروه سوم هم اضافه کرده، یو اس اس جورج بوش هست، اضافه شده به جرالد فورد و لینکلن. و صحبت از این هست که یو اس اس آیزنهاور هم بیارن تو منطقه، 4 تا ناوگروه داشته باشن. خیلی احتیاج نداره که الان بخواد عجله بکنه دولت ترامپ. فعلا میتونه همینجوری پاک کنه اینا رو، بیرون نگرشون داره تا بعداً سر فرصت دوباره بره سراغ جمهوری اسلامی، اونجایی که واقعا نیازه، اونجایی که واقعا احتیاج به این که بخوان دوباره یه تغییر دیگه تو رژیم به وجود بیارن. اونم پیش بینی من اینه که اگر اتفاق بیفته اول دوباره رؤسای اصلی کشته میشن، تمام فرماندهای اصلی خواهند رفت. پیش بینی که من دارم، فکر نمی کنم که به این سادگی فعلا دولت ترامپ حاضرشه منطقه رو ترک کنه، چه بسا تا آخر ریاست جمهوری ایشون داستان ادامه داشته باشه. و تو لایو قبلی هم گفتم 2 سال و نیم ما وقت داریم ایران رو آزاد کنیم. 2 سال و نیم وقت داریم ایران رو آزاد بکنیم و از توی این وضعیتی که هست استفاده کنیم برای آزادی ایران، برای آزادی ایران عزیز. خیلی ممنونم از همه دوستان. یه لایو دیگه در خدمتتون بودم، یک دوشنبه بسیار زیبا در کنگره آمریکا. منتظرم امروز ببینم که کدومی که از قانونگذاران میان، کدومی که از سناتوران میان، باشون حرف بزنم ببینم وضعیت چیه. تو لایف های بعدی میام با جزئیات و چیزهایی که اینجا میفهمم رو به شما انتقال خواهم داد. سپاس از سیما جون و بقیه دوستان ممبر که اینقدر لطف دارید. برای ممبرهای عزیز امروز یه ویدیو خواهم گذاشت جداگانه. خیلی ممنونم که لایک میکنید، سابسکرایب میکنید، حمایت از کپیتال ریپورت میکنید. و تا لایو دیگر، جاوید شاه و بدرود.